الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ولمن دعا بدعوته إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فقال الله سبحانه وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ولمن دعا بدعوته إلى يوم الدين. دوستای عزیز، بارها من عرض کردم که رب العالمین انسان را به خاطر تجلی اسما و صفاتش آفریده است و به خاطر ازی تجلی اسما و صفات رب العالمین تمام آنچه که ما به او نیاز داریم و سبب رشد ما و به دست آوردن از این هدف بزرگ شود در اختیار ما قرار داده است. چنان این نظام را دقیق آفریده که ارشاد می فرماید: فرجع البصر کرتین ینقلب الیک البصر خاسئا و هو حسیر. به خاطر یافتن یک اشتباه و غلطی در این نظام بار بار چشم تپرتو و مطالعه مجدد بکن. چشمها ذلیل و خار شده بر می گردد در حالی که جای نقد را پیدا نخواهد کرد. امی رقم رب ما شما را به احسن تقویم و به بهترین صورت آفریده است. در وجود خود ما هم وقتی که متوجه میشیم، دقیق میشیم، هیچ جای اشتباه و غلطی را نمیتونیم پیدا بکنیم. و در کل کائنات اگر شما توجه بکنید، در اوجا جای نقد را و جای انتقاد را و جایی که در اوجا شما غلطی را تثبیت بکنین پیدا نخواهید کرد. و این موضوع را هم عرض کرده بودم که رب ما می فرماید: و این تعود نعمت الله لا تحصوها. اگر شما یک نعمت الله را او را مورد بررسی قرار بدین، عالمی از معرفت و دروازه های معرفت برویتان باز می شود که حساب کردش نمی تونید. درست است که معنای مصدری تعمیم را افاده می کند، ولی اصل مفهوم دقیق است. یک نعمت خدا را در زندگیتان باز بکنین و راه های بسیار زیاد از معرفت الهی را در او جستجو خواهید کرد. پس الله این نظام را آراسته و زیبا آفریده، ما شما را مقبول آفریده. آنچه که خداوند متعال دوست دارد هدف خلقت است که همان معرفت الله متعال و شناخت الله متعال و تبارز دادن اسما و صفات الهی است. بعد این عرض داشته بودم که هر قدر که یک انسان به اسما و صفات الله متعال آگاه باشد و به امو اندازه خود صالح می باشد، هر قدر که خود صالح شد در روشنی معرفت اسما و صفات الهی، به امو اندازه برای خود جای پا را باز می کند و بقا را برای خود تضمین می کند.
پس میبینیم که در دنیایی که ما تو زندگی میکنیم شخصیت هایی هستن که بیش از 1000 سال 2000 سال از رحلتشان از این دنیا سپری شدن ولی اکنون هم زنده هم. و نسبت به ما شما که زنده هستیم و میگردیم اونها را مردم زیاد میشناسن، اونها را مردم زیاد احترام میکنن. وقتی که میبینی که چرا این بقای دراز را دارن بعد از مرگ خود، در نتیجه میفهمیم که اونها خدا را زیاد میشناختن. وقتی که الله را زیاد شناختن، در نتیجه معرفت الله متعال رب العالمین اونها را بقای هم زاد. پس زندگی خود تنهایی نیست که انسان بخوره و بنوشه، زندگی در حقیقت حفظ نام و جایگاه یک انسان است که چگونه او را نگاه میکنه. با این موضوع و ملاحظه این نقطه را دریابیم که چی باعث میشود که انسان ها سقوط میکند، چی باعث میشود که انسان ها از تاریخ محو میشن در حالی که نه آسمان سرش گریان کرد و نه هم زمین. چرا ملت ها نابود میشن؟ چرا یک بخش از تاریخ در جامعه بشری و در تاریخ بشری او کوچک میشوند؟ و انگامی که تاریخ هم میخواین به امو صفحات برسین باز امو مردم را دوست نمیداشته باشین و بسیار در چشمتان حقیر و کوچک میشه و خرد جلوه میکنند. علت از افتیدن ها در قرآن کریم به اساليب مختلف مطرح شده است. یعنی قرآن کریم چرا امتها سقوط میکنه او را برای ما شما به اشکال مختلف مطرح کرده است. اگر الله توفیق داد یک یکی از این اسباب را مورد بررسی قرار بدیم که چرا ملت ها سقوط میکنند. الله آسمان ها زمین و ای کائنات را مقبول آفرید و این با این مقبولی با تمام امانتداری در خدمت ما قرارش داد. راهی که چگونه از این نعمت ها استفاده شود و مسئولیت ما در مقابل از این کل نعمت ها چی است، الله پیغمبران را یکی پی دیگه فرستاد. کار پیغمبران می بود که برای انسان معلومات بدهد، انسان را آگاه بکند، به انسان مسیر بدهد که تو کی هستی، موقعیتت چیست و چی باید بکنی که سقوط نکنی. انگامی که جامعه انسانی به سبب بودن یک منهج حیات با وصفی از او هم غلطی میکند و غلطی از او نفر تنها برای خودش نیست، بلکه سبب می شود که یک نعمت از یک بخشی از مردم گرفته شود، در این صورت کسایی که می فهمند که این اشتباه و این غلطی و این منکر نه تنها که تو را سقوط نمی دهد، بلکه سبب می شود که ما محروم نعمت های الهی شویم، محروم حیات شویم، آیا عقل اجازه میدهد که او نفر را همتو بگذاریم که هر چی میکند بکند؟ عقل به ما میگه که نه. از این خاطر است که پیغمبرها آمدند به حسب ظروف و زمان پیام را دادن آخرین پیغمبر با آخرین منهج در اختیار جامعه انسانی قرار گرفت. منهجی که ارائه کرد او را محفوظ هم کرد از اینکه کسی دست بزند. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. الله میگه ما این منهج را
فرستادیم، نگهش هم ما می‌داریم، حفاظتش هم الله می‌کند. تا به روز قیامت کسی دیگه دستم زدن نمی‌تواند. پیغمبر دیگه نمی‌آید، ولی وظیفه پیغمبر در گردن فرد ما و شما گذاشته شد. ما و شما هستیم که کار پیغمبرانه میکنیم. از این خاطر رب ما جایگاه از این امت را نسبت به هر امت دیگری برتری میدهد. میگه که کنتم خیر امت، شما بهترین امت و شما مختارترین امت هستیم. الله شما را انتخاب کرده است. کنتم خیر امت اخرجت للناس، شما بهترین مردمین که جهت هدایت، رهنمایی و سعادت بشری پیدا شده و اختیار شده. شما بهترین امت هستید. خب حال ای که ما بهترین امت شدیم، نشانه ای از ای چی است؟ قواره است؟ نه. اسلام به قواره باور ندارد. رنگ است؟ نه. زبان است؟ نه. سمت است؟ نه. حزب است؟ نه. هیچ چیزا نیست. آنچه که رب ما شما را با او اتصاف میکند و متصف کرده است و ایست که تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. کنتم خیر امت اخرجت للناس، تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر و تؤمنون بالله. کل نقطه را من دمیجا میچرخاند. شما بهترین امت هستین. چرا؟ به خاطر که امر به کارهای شایسته می کنید و از کارهای زشت و بد منع می کنید و عقیده استوار توحیدی داشته باشید، داشته می باشید. و اولای که هم المفلحون، رستگارم امی مردم هستن، کامیابم امی مردم هستن. خب چه وقت ما سقوط می کنیم؟ چه وقت ما نابود میشیم؟ انگامی که این وظیفه بزرگ را کنار میگذاریم و در مسائل و در زندگی بی تفاوت میشیم. خیرست میگیم ولی چی کنیم بگویم؟ کار من نیست. به این اشکال طرفه بریم. از ما صفت خیریت گرفته میشود. صفت خیریت که از پیشت گرفته شد، بعد از او بقا نمیتونی داشته باشی، بعد محو میشی. کسی در وجود تو خیر را نمیبیند. تو دیگه قیادت کرده نمیتونی، تو رهبری کرده نمیتونی، تو برای انسان سردرگم مسیر داده نمیتونی. از این خاطر است که الله متعال از تو قیادت را میگیرد و زبون خارت میکند. بنابراین یکی از اسباب سقوط جوامع و مانا بیتفاوتی در قضایایشان است. امتی که بیتفاوت شد، او امت را الله متعال ذلیل می کند و خارش می کند و کوچک می کند. تمام ادیان سماوی از حضرت آدم علیه السلام گرفته تا به رسول ما صلی الله علیه و سلم، بزرگترین ویژگیشان امی بود که امر به معروف میکردن و نهی از منکر میکردن. یعنی یک واجب دینی در تمام ادیان سماوی بود. بی تفاوتی را رب العالمین از ما چی میکنه؟ برای ما گناه میشمارد. چرا بی تفاوت باشی؟ هر چی که تو در دنیا داری به خاطر منهجت داری. پس عظمت تو در رابطه به ایست که چیزی را که خوب است خوب بگوی، چیزی را که بد است بد بگوی. انگامی که تو خوب و بد نداشته باشی، فرق تو و یک گو چی است؟ فرق تو یک سگ باز چی است؟ فرق تو یک حیوان دیگری چی است؟ خوبی تو خود در امیجاست که تو در رابطه به قضایا حساس استی و چرا میگوی، چرا میگوی و مطالب تا پرسان میکن. پس عزیزایم، یکی از اسباب هلاکت امم بی‌تفاوتی است. یکی از اسباب مهم سقوط جامعه انسانی امان نبود امر بالمعروف و نهی از منکر است.
ملتی که این ویژگی را از خود داد و این ویژگی در او سقوط کرد، بعد قیادت نمی کند، دنبال رو می شود، دنبال رو می شود. خب ببینیم که در یک جا قرآن کریم سبب خیریت به ما تذکر داد. کنتم خیر امت اخرجت للناس، بهترین امت شما هستین که جهت نجات بشریت برای بشریت تقدیم شدین. با واسطه چی؟ تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. تعبیر دیگه می کند که امر بالمعروف و نهی از منکر سبب فلاح، رستگاری و کامیابی جامعه انسانی است. در جامعه که امر بالمعروف نهی از منکر است، او جامعه کامیاب است، او جامعه به پای خود استاده می باشد. ولتکم منکم امتون، باید در ما بین شما گروهی باشد، گروهی باشد. چی میکنه این انسان های گروه؟ میگه یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و اولئک هم المفلحون. گروهی باید باشد در ما بین شما که با کار شایسته و نیک دستور میدهد، از کار بد مردم را منع میکند و امین مردم هستند که رستگار هستند. همین مردم رستگار است. هرگاه یک جامعه امر بالمعروف نداشته باشد، یعنی کسی که کار خیر می کند مردم از او تشکر نکند، او را استقبال نکند، خیر ببینی برش نگوید، او جامعه جامعه مرده است. اگر کسی کار بد می کند و آواز اعتراض در او مردم بلند نشود، او جامعه مرده است. در حقیقت جنازی از اون مردم را بخوانید، دیگه اون مردم نمیتونه تراث گذشته را نگاه کند، تاریخ و ثقافت گذشته را نگاه کند، و یا هم در مابین امتها به عنوان انسانانی که سرش حساب شود مطرح شود. این مردم دیگه به معنای ایچ حسابش کن. از این خاطر قرآن کریم میگه باید در مابین شما کسی باشد که به کارهای شایسته دستور بدهد و از کارهای ما بد منع بکنه. این ملت باز ملتی است که آراسته است، استوار است. پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم می فرماید من را منکم منکرن فلیغیره بیده. کسی که یک کار بد را می بیند جرأتی از این را باید داشته باشه که به دستش منع کند. ایمانش به امو اندازه باید باشه. اگر نتانست با زبان باید بگوید، اگر نتانست اعراض بکند. و اقل ایمان و ضعیف ایمان امیست. بعد میگه ولیس وراء ذلك خردل من الایمان. اگر در دل تو بدش ندیدی و اعراض از او کار زشت نکردی، میگه در حقیقت به اندازه دانه اسپند ایمان هم دیگه در وجودت نیست. پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم می فرماید ما من قوم یعمل فیهم بالمعاصی. قومی که، گروهی که، مردمی که در او کار گناه و ناشایسته صورت می گیرد، ثم یقدرون ان یغیروا، با توان ازیرم دارن این مردم که مانع شوند و ای کار بد و ای رواج بد و ای اعمال بد را منع بکنند، ثم لا یغیروا، ولی تغییرش نمی دهند، بی تفاوت می باشد. الا یوشکو، میگه قریب است که این مردم ایعمهم الله بعذاب منه، میگه خداوند متعال این مردم را زیر مصیبت و عذابش قرارش بدهد. چرا؟ هدف آفرینش توسط گناه و کارهای زشت از بین می رود. پس هر جایی که شما ملت زنده را دیدین، بفهمین که او به طرف خیر می رود. ملت بی تفاوت را دیدین، بفهمین که از اون ملت چیزی جور نمی شود و او سقوط می کند. عزیزایم، نخواهین که سقوط بکنید، نخواهین که ذلیل شوین، نخواهین که بدبخت شوین. در قبال قضایا جدی باشین و استوار باشین. با عزت پدران ما شما برای ما شمای کشور را امانت داده است.
بسیار با عزت. تاریخ افغانستان را بخوانین، کشور بسیار با عزتی است، مردم بسیار با عزتی است، ولی اکنون ذلت به طرف ما روان است، خاری به طرف ما روان است. و صفات نیکو و عظیمی که پدرای ما داشت او را آیسته آیسته از دست میتیم، بی تفاوت میشه. شما ایتون ملتی بودین، ایتون نیاکان و اجدادی داشتین که با قاتلش ارگاه همسرش روان بود تفنگ را پایین میکرد، اما تو پدرها داشت و میگفت که همسرش همراهش روان است، زن همراهش روان است، و شجاعت ما و غیرت ما ایره نمیخواهد که با این انسان تعرض بکن. اما تو مردم با غیرت بودن. دشمنش که در قریش میامد عقب نشینی میکرد، میگه دشمنم است ولی در قریه است، در خانه است، ای باید با عزت به خانش برسد. اکنون عموم ملت عزیز اقا بی غیرت شده که دیروز پریروز یک نفر در موترش است، دخترک 3 سالش امرایش است در این پیش رویش، و این انسان خبیث میاد در عمو موتر میزنه و شهیدش میکنه. انش فکر بکنه که این غیرت چه شد، این همت و شجاعت چه شد که تو در پیش دخترک 3 سالش پدرش میزنی. خانه رسول ما صلی الله علیه و سلم شب محاصره کردند. یک نفر گفت که برای چی معطل هستین؟ دیگه مردم برای گفت چرا؟ گفت خود داخل شوین. ابو جهل گفت که از برای خدا، سخت او جوان تهدید کرد، صبح تو به مردم با کدام کل استاد میشی که تو حد که حرمت خانواده را کردی؟ ما با محمد دشمنی داریم ولی ناموس را خود حد که حرمت نمی کنه. کسی که در خانه است، طفل از زن است، اونا را ما نمی ترسانیم. این شجاعت بود. تا صبح پیراداری کردن ولی وارد خانه نشدن. در قرن 21 بزرگترین سلاح داریم، تیره داریم، قدرت داریم. 2 بجه شب، 1 بجه شب، چی گپ است؟ چاپ است. باز خودم میگم ما بسیار با غیرت هستیم. بسیار گنده هستی و بسیار ذلیل هستی. تو بسیار خوار هستی. تو یک باری محیط را و این ملت را و تاریخ را بخوان و قوم ذلیل. تو که دو شو عملیات میکنی میفهمی نتیجه چی میشود؟ چقدر اطفالت در اونجا که تو از خواب بلندش میکنی و اونا رو میترسانی و اعصاب خود را از دست میدهد و سالها جور نمیشود، این جنایت رو یک بار حساب میکنی؟ تو که هر کس گیر میکنی و میزنی، این جنایت یک بار حساب میکنی؟ و با تمام وقاحت میگی در یک ماه 1113 بار بمباردمان کردیم. کی را بمباردمان کرد؟ ملتت را بمباردمان کرد، مردمت را کشتی، کس دیگر را نکشتی. عزیزای ما چرا این رقم بیتفاوت هستیم در قصه ها؟ اما تو خام خام سعی میکنیم. ابو جهل دختر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را گفت کجاست که پدرت؟ گفت نمیدانم. پدرش با رسول علیه السلام هجرت کرد. قارش آمد یک چپات زدش. همی که زدش کلش کار کرد. زن زدی. فورا شاشت برزوی. خبی عنی. لطفا ایره میره پت بکو. باز میگه لطفا ایره پت بکو. اوش کنی با کسی نگویی. مردم خبر شد. دست ما بالای زن بلند شده.
مگه از قهر و غضب نفهمیدو؟ اینا مسلمان نبودن ولی این شجاعت داشتن. ما نمیفهمیم که مردم این شجاعت را کجا بردن. در حالی که از افغان ها از خود حریت داشتن، حدود داشتن، دشمنی را با حدود میکردن، قدم ها را با حدود برمی داشتن. ما اقا ذلیل شدیم و اقا خوار شدیم که شجاعت را با بیغیرتی نمیتونیم تفکیک بکنیم. غیرت چی را میگه و بیغیرتی چی را میگه، این را از هم جدا کرده نمیتونیم. عزیزایم، اگر ما خود را نسازیم ما نابود میشیم، از بین میریم و سقوط میکنیم. چه وقت امت ها سقوط میکنند و نابود میشوند؟ انگامی که حکم خداوند متعال زیر پای میکند. حکم الله متعال به خاطر از این نیست که بوسیده شود، که قرآن را بگه تمام روز بوسیش بکن و در زیر شارو ستیر بکن، مسافر تیر بکن، اطفال سرش شب بکن. قرآن آمده برای از این که عمل سرش شود. لیوندیر من کان حیان، لیوندیر من کان حیان. ما یک تعبیر عجیبی میبینیم که قرآن یک چیز میگه باز ما دیگر رقم استعمال میکنیم. میگه سوره مبارکه یاسین بر مرده خوانده میشه. او برادر گلم در همین سوره یاسین میگه که لیون در من کن حیان. ای آیات آمده تا انسانهای بیدار و زنده را انذار بدهد که مرده چی کار دارد؟ زنده. اعراض از حکم خداوند متعال این ما را نابود میکنه، ما را سقوط میدهند. چرا؟ به خاطر که هدفی که تعیین شده و ما تو به خاطر امو هدف آفریده شدیم، ارگا او هدف را به دست نبیاریم ما ذلیل میشیم و خوار میشیم و نابود میشیم. دمیجه به کلتان موبایل است. هدف موبایل واضح است که باید تماس تو را با دیگرهای که خواسته باشی استوار نگه بدارم. هرگاه این تلفونت خراب شده در جیب نگاه میکنی، تلفون خراب را کس در جیب نگاه میکنی یه اوسمون دازد. ما شما آفریده شدیم که در زیر چتر لا اله الا الله دنیا را بسازیم. پیغمبرها برای مذاق نیامده، برای اقامه حکم خداوند متعال آمده. پیغمبرها آمدن بسازن. ارگا ما از حکم خداوند متعال اعراض بکنیم، یا به بدعت و خرافات و یا به انکار یا به تعلل، در هر سه حالت الله متعال ما را ذلیل میکند و خوار ما میکند. پروردگار عظیم ارشاد میفرماید فَإِنْ أَعْرَضُوا، اگر این مردم از پیامی که ما برش داده اعراض بکنن و سر باز بزنن، فقل بگو برشان انذرتکم صاعقه مثل صاعقه عاد و ثمود. بگو ای پیغمبر، به این مردم بگو اگر شریعتی که ما فرستادیم از او اعراض بکنی و در پشت دموکراسیت بدوی و در مقابل حکم خدا استادگی بکنی، اما تو نمیمانی، بترسانش که مانند اقوام گذشته از جمله عاد و ثمود نابودت میکنی، هلاکتان میکنی. شریعت برای زی نیست که کتش کس مذاق بکند. شریعت برای حاکمیت است. و انحکم بما انزل الله، تو باید فیصله بکنی به مصادیق آنچه که
به تو نازل شده است. تو باید بلغ ما انزل الیک، باید برسانی آنچه که برای تو داده شده است، باید برسانی. ما خود را مسلمان میگیم، ولی در رساندن پیام الهی و در تطبیق پیام الهی بی تفاوت هستیم. از این خاطر نابود میشیم، از این خاطرم نابود میشیم. من قلدرایی که میگویند که ما مجاهد هستیم و به نام جهاد منافع و چوکی را حفظ میکنند و به نام جهاد خود را بلند بلند جایان میشانند و شهدای عظیم ما، با اونها باید جواب بگویند و خامخواه در روز قیامت اینا را از سینه هایشان کش میکند و برش گفته خواهد شد که چی کردی در مقابل از این قربانی عظیم و بزرگی که ما داریم. این را خامخواه بهش پرسان میکنند و سرایشان افگنده و رسوا و ذلیل خواهند بود. این روز خام خامده نیست و امی رقم الله مطال از اینا پرسان میکنه، ده هیچ شکم نداریم. و قرآن امی را میگه که اگر اعراض بکنی چی میشود؟ و من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا و نحشره یوم القیامة اعمى قال ربی لم حشرتنی اعمى و قد كنت بصیرا قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنصر. هر کی اعراض بکند از کتاب الله و شریعت الهی، در زندگی معیشت تنگ برات میتون، ذلیل برات میتون، خار برات میتون، هیچ شو خیر نمیبینی. مگر تن بوده باشه که او کسایی که پول دارن، خانه جور کردن، دزدی کردن، شاید در ظاهر اونا برای خود فکر بکنن که ما عزیزیم، نه، ذلیلترین مردم اونها هستن، خارترین مردم اونها هستن. اونا جرأت استاده شدن به پیش شما ندارند، اونا نمیتونن پیش شما استاد شوند، به ائمه قد ذلیل هستن، سرشان در مقابل شما افگنده است، ولو که در ظاهر چی داشته باشن، همه چیز داشته باشن. این نتیجه اعراض از دین است. الله متعال چنین ذلیل میکند. خوب بفهمین که اگر ما تو متوجه نشدیم و تو که اونا ذلیل هستن، ما هم با ذلیل میشیم. ما هم فردای روز در قیامت که استاد میشیم ذلیل خواهیم. محاسبه الهی حق است. میفهمین که محاسبه الهی فردی ما در حضور کسایی می شود که ما اونها را مشناسیم. تکرار میکنم، محاسبه الهی فردی است، ولی در حضور کسی است که شما اونها را مشناسیم. اتو نیست که پت باشد محاسبه ما را بکند یک در امتهایی که 200 سال از ما پیش دیر شده باشد. اتو نیست، در مو محیط، در مو مردمی که اونها ما را مشناسند. الله متعال ما شما را نگاه بکن از او رسوایی و از او ذلت و از او خاری. عزیزایم، سوم چیزی که سبب خاری و ذلت ما می شود و ما را مشکنانه بدبخت می کند، اختلاف در ما بین ماست. اختلاف در ما بین ماست. هر قدر که ملت‌ها در مابینشان اختلاف داشته باشند، با امو اندازه خوار و ذلیل هستند. با امو اندازه در پیش کسایی که از کشورتان نیستین، در اوجا باید تمکین بکنی و ذلیلانه باید صحبت بکنی. قرآن کریم این موضوع را برای ما شما ایتو مطرح میکنه. لا خیر فی کثیر من نجواهم. اگر در گوشه نشینی‌ها خیر نیست که سبب تشویش برای دیگران شود، الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح. مگر کسی که گوشه بکنه خود را و بگه چی کنیم که مو غریب و بیوه و یتیم کمک شود،
ای تو گوشه نشینی ها بکن، چی کاری بکنیم که از این حالت بدبخت بیرون برایم، ای چو سرگوشی بکن او اصلاح بین الناس، یا بخیزن با کسی که در بینشان اختلاف است، در بینشان صلح را بیاره، امن را بیاره. پیغمبر ما علیه السلام در یک حدیث صحیح می فرماید که الا اخبرکم به افضل من درجه الصلاه والصيام والصدقه، شما را به یک چیز راهنمایی نکنم، خبرتان نکنم که پاداش از او، اجر از او، از نماز کلا بیشتر است، از روزه بیشتر است، از دادن خیرات در راه الله متعال بهترتر است. سبحان الله، این چی است که ثوابش از نماز بیشتر میشه، ثوابش از روزه بیشتر میشه، ثوابش از دادن خیرات در راه الله متعال بهتر می شود. قالوا بلا، گفتن یا رسول الله با ما را خبر بکی این عمل صالح چی است. پیغمبر می فرماید که اصلاح ذات البین، در ما بینتان جور باشه، جور بیارین کسایی که از هم دور هستند، از هم که دور هستند نزدیکشان بکنین. و فساد و ذات البین هی الحالقه، اختلاف در ما بین مسلمان میگه بخش که ببرایی اموت میشود، هی الحالقه، بخکن است. بعد میگه که ببین، لا اقول تحلق الشعر، ما خونه میگم که مویه تو قطع کردی، این تحلق الشعر نیست، بلکه تحلق الدین، دین میبرد، اختلاف در ما بین امت دین قطع میکند، دین از بین میبرد. عزیزایم، این اختلاف ابعاد گسترده خود را دارد. بدترین اختلاف در ما بین مسلمان ها اختلاف دینی است. متاسفانه ما بعضی از علما را میبینیم دعوت میکنن به طرف اختلاف. اختلاف هم سر چیزی که بسیار کوچک است، بسیار کوچک است. آمین بگویم، آمین نگویم، دست بالا بکنم، دست پایین بکنم، پای نزدیک بگیرم، پای دور بگیرم. شما چی جور کرده نزدیم؟ یه ملت واحد و یک پارچه را چرا از هم دور میکنید؟ چرا این امت را میپوشانید؟ چقدر جرأت میکنه نزدیک در احادیث رسول ما صلی الله علیه و سلم تو خوب و بد جدا کرده بودی؟ بسیار جرأت میخواهد. این جرأت را از کجا کردین؟ عزیزایم، علما مکلفیت دارد که دین را درست تعبیر بکنند، دین را وسیله اختلاف در مابین مردم نگرداند، بلکه دین وسیله وحدت و یک پارچگی ماست. من قال لا اله الا الله دخل الجنه، انما المؤمنون اخوه. تنوع را به تضاد تعریف نکنین. رسول ما صلی الله علیه و سلم، اگر نماز که چیزی است که نسبت به هر عمل دیگری بیشتر تکرار شده است، روز 5 بار نسبت به هر عمل دیگر جماعت و مشاهده کنندش بیشتر بود. هرگاه در اتو یک عمل تو میبینی که در یک جای رفع الیدین است، در یک جا نیست، دست بالا است، پایین است، این کلش به خاطر رفع حرج است. پیغمبر نمیخواد تو در حرج باشی، تو در تکلیف باشی، تنوع را برای تو داده است. تو شکر بکش که یک سنت را عمل میکنی. اگر یک برادر دیگه سنت را عمل کرد، چرا در دلت که نمیگیری؟ بلکه شکر بکش که خدایا این سنت رسول الله چقدر گرامی است که الله متعال کسی را برش توظیف میکنه، او را عمل میکنه. تو این وحدت صفت را یک بار حرم را در نظر بگی، حرم مکی را، حرم مدنی را، هم مگی لا اله الا الله میگه، پیش تو یک امام استاده میباشد، یکی آمین میگه، یکی نمیگه، یکی رفع الیدین میکنه، یکی نمیکنه، یکی دستش بلند است، یکی پایین است، یکی کشال است،
همه به الله ایستاده هستند. چرا توهین میکنی؟ چرا مسلمان را از هم جدا میکنی؟ چرا نفاق مندازی؟ علما مکلفیت دارند که با هم نزدیک بکنن مسلمان را، نه که یکی را جنتی کنه دیگر را دوزخی کنن، نه که مسلمان را به جهلشان وادارشان بکنن با دیگری دشمنی بکنن. وظیفه اصلی ما تو ایست که در این مسجد همه ما باشیم و اتفاقا با آنانی که بیرون مسجد هستند پلان بسنجیم که اونا چطور وارد مسجد شوند. آنانی که در نماز نمیان چی کنیم که به مسجد بیاین؟ آنانی که قرآن نمیخوانند چی کنیم که قرآن بخوانند؟ آنانی که متکی نیستند چی کنیم که بدین استوار ببانند؟ عزیزان این کار ما تو است. در بیرون مسجد هیچ اختلاف نمی کنیم، بی تفاوت با بی نماز، بی تفاوت با بی حجاب، بی تفاوت با فاحش و رذیل، بی تفاوت در مابین مسجد که خانه خدا است اختلاف میکنی و آوازت بلند میکنی. یعنی اختلاف بسیار بد چیز است. اختلاف قومی بد است، اختلاف زبانی بد است، اختلاف حزبی بد است، اختلاف سمتی بد است. این اختلافات ما را کور میکند، این اختلافات ما را سقوط میدهد، این اختلافات ما را مزدور برای دیگران میکند، ضعیف ما را میکند، هیبت ما را از بین میبرد. از این خاطر هی الحالقه، اختلاف دین را نابود میکند، کشورتان را نابود میکند، خانوادهتان را نابود میکند. پس اتفاق داشته باشیم، اختلاف را بپذیریم. اختلاف یک پدیده طبیعی است. بسیار اختلاف ما را قوی میکند، نیرومند ما میکند. هرگاه که مثبت توجیهش بکنیم، اگر منفی توجیهش کردی بدبخت میشیم. چهارم چیزی که ما را سقوط میدهد و نابود ما میکند، تطبیق قانون به مردم بیچاره. ولی کلانا اونا باید مسئول بوده باشند. من به این باور دارم چقدر مردم شاید در زندان ها باشد بخاطر از اینکه 5000 رشوت خورده، تمام روز دوسیش بالا برو پایین برو، ولی میلیون ها را پره که دزدی کردن و دزدی میکنن اونا را کسی نمیگیره، پرسانش کسی نمیکنه. بسیار جالب است، میلیون ها پول مصرف کردن، میلیون ها پول در این انتخابات از کجا کردن؟ این پول از کجا کردن؟ هیچ کس نیست که پرسان بکنه. اینی نقطه است که ما با دموکراسی اختلاف داریم. نظام سیاسی اسلام با این نقطه اختلاف دارد. هیچ جایش نمیپذیریم. پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم ارشاد میفرماید: انما هلک من کان قبلکم، آنانی که پیش از شما بودن نابود شدند. نابود شدن امتهایی که قبل از شما بودند. انهم کانوا یقیمون الحد علی الوضیع، سر بیچاره و بیزور قانون تطبیق میکردن، حد تطبیق میکردن. و یترکون الشریف، مردمایی که عزیز بودن، پیسدار بودن، با قدرت بودن، اونها را میگذاشتن، اونها را میگذاشتن. قصه ازی شروع شد که رسول ما صلی الله علیه و سلم نشسته بود، یک دوسیه پیش آمد. در یکی از عروسی ها هار یک زن گم شد و این زن گفت که امی هار مدمی و جای گم شده، کسی را نمیمانم که بیرون شود. به اصلاح دستکولا را تالاشی کرد، در دستکول یک زن پیسدار و نامدار و با قوم امی هار برآمد. کلگی به یک زبان گفتن که بسپارین به رسول علیه السلام دوسیه شد. دوسیه رفت پیش پیامبر خدا علیه السلام. رسول علیه السلام گفت دست شقت کن. پس آن مردم فهمید این خو از فلان اخیل است، ولی بد کار می شود. گروپ رفتن نزد رسول علیه السلام. یا رسول امیر ببخش، یا رسول پیامبر، نه دستش باید قطع شود.
آخر به زید ابن حارثه گفت که تو را پیامبر زیاد دوست دارد، تو برو. ای را پیش کردن، پشت سرش دیگام رفتن. رسول علیه السلام می حدیث فرمود: انما هلک من کان قبلکم، نابود شدن آنانی که پیش از شما بودن. انهم کانوا یقیمون الحد علی الوزیر، که اقامه میکردن قانون را بر کی؟ با آنانی که ناتوان بودن، ضعیف بودن، بیچاره بودن. و یترکون الشریف، مردمای نامدار را اونا را معاف میکردن. والذی نفسی بیده، سوگند به ذاتی که نفس محمد در اختیارش است. لو ان فاطمه فعلت ذلک، اگر فاطمه دختر محمد چنین کاری بکند، لقطعت یدها، دستش قطع میکنم. فاطمه اگر این کار را بکند دستش قطع میکنم. چه وقت ما نابود میشیم؟ انگامی که حکومت هیبت خود را از دست بدهد. حکومت هیبت خود را از دست بدهد. حکومت چه هیبت خود را از دست میدهد؟ انگامی که قانون شکن شود. انگامی که خود حکومت دزد شود. خود حکومت برای کارهای ناشایستیش و غلطش قانون تغییر بدهد. ای ایران انسان میماند. انتخابات، انتخابات، انتخابات کرد. یک حکومت بی معنا و پوچ را به نام حکومت وحدت ملی جور کرد. کلشان ایران مانند کی چی است؟ حالا او گم شد. حالا دیگه حکومت ها که بر ما چی میسازن؟ ما شما قرار که دست به علاشه ششتن تو باش که حالا چی فیصله میکنن؟ هر ریشخنده که فیصله کرد ما باز میگن که سیست؟ نه، این دفعه نمیگم سیست. این دفعه میگه هر دویتان گم شوین، دقیق شدین، هر دویتان گم شوین، والا که هیچ ارزش داشته باشین که بس هم این راه هست. یک انتخابات بیمعنا صورت گره ولی نتیجه نمبره. قلف یک روز مشکنه، چیزای نو نو دیگر روز مبره، ولی نقه امی رای گم بود آلی پیدا شد. یعنی چی؟ این نو پیدا شد، این نو پیدا شد. مضحکانه است بیخی. عزیزایم، این حالت اگر باشد ما جور نمیشیم و این بیتفاوتی ما اگر باشد جور نمیشیم و سقوط میکنیم. میخواستم دیگه چیزام داشته باشم، انشاءالله با جمعه آینده زیاد کردن نماز، غلو در دین، کنار گذاشتن حکم شریعت و کثرت سوال، انشاءالله به هفته یا آینده. الله متعال خیر نصیب ما شما. سبحانک اللهم و بحمدک، استغفر الله، اشهد ان لا اله الا الله، استغفرک و اتوب الیک. اللهم اغفر لنا ذنوبنا و اسرافنا في امرنا و ثبت اقدامنا و انصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.